در ابتدای برنامه به راهپیمایی امروز در واشنگتن می‌پردازیم. پایتخت آمریکا امروز به فاصله یک روز پس از آغاز رئیس جمهوری دونالد ترامپ شاهد برگزاری یک راهپیمایی از پیش برنامه‌ریزی شده فعالان و مدافعان حقوق زن در این شهر و در بسیاری دیگر از شهرهای آمریکا است. در این راهپیمایی که در حمایت از حقوق زنان و اقلیت‌ها برگزار میشه، علاوه بر زنان، بسیاری از مردان و نیز چهره‌های سرشناس جامعه هنری آمریکا هم شرکت دارند. همکارم گیتا آریان در میانه این تجمع است. گیتا، سر و صدای زیادی از پشت سرت میاد و فکر میکنم که سخنرانی باشه اونجا، درسته؟ سخنرانی هست، سر و صدای مردم هست، سر و صدای مردم در رابطه با گفته هایی که این سخنران ها میگن. این برنامه طبق اینطور که اعلام کردن 44 سخنران داره که از جمله اونها تعدادی از برنامه ریزای ارشد هستند، فعالان حقوق بشر هستند که هر کدوم در زمینه های مختلفی فعالیت میکنند، نمایندگان گروه های سیاسی، دیگرباشان جنسی، از معلولین، سرخپوستان، اقلیت ها بسیار بسیار هستند. مادر تریوان مارتین، پسر سیاه پوستی که توسط یک پلیس سفید پوست کشته شد، یکی از دختران محمد علی، بکسور فقید نامدار، و همینطور دختر مالکم اکس که یک فعال حقوق مدنی بود. سر و صدا دور تا دور اینجا رو گرفته و تجمع بسیار بزرگی هست. اینطور که مسئولین پایتخت آمریکا میگن، انتظار دارن کلن حدود 500 هزار نفر اینجا در این تجمع و راهپیمایی شرکت بکنن. از هالیوود هم هستن افرادی مانند اشلی جاد یا اسکارلت جوهانسون، امریکا فرارا، یک فیلمساز معروفی که خیلی در زمینه سیاسی نامدار شده مایکل مور هست. و با اینکه این راهپیمایی به اسم زنان در واقع نام گرفته، اما علاوه بر موضوعهایی که مستقیما در ارتباط با زنان هستند، یک طیف گسترده ای از موضوعها رو در بر میگیره، هم مدنی هست و هم غیر اون. بنابراین مردان هم در اون شرکت دارن. اومدم به دولت جدید بگم نمیتونی ما زنها رو ساکت کنی یا به ما بی احترامی کنی. شامل همه میشه، هر کجا که باشن، چه مهاجرین تازه، چه اونایی که از قبل به این کشور اومدن. زنها، سیاه پوستا، همه مهم هستن. محیط زیست مهمه. نمیذاریم ما رو به 50 و 60 سال پیش برگردونن. ما تو آینده هستیم و میخواییم جلو بریم. مردم باید به صندوق‌های رأی دسترسی داشته باشند. در این انتخابات گذشته، در 200 مرکز رأی‌گیری جلوی رنگین‌پوستان و اونایی رو که از طبقه ضعیف‌تر جامعه هستن گرفتن. تگزاس قرار قانون جدیدی در همین زمینه تصویب کنه و به طور قانونی مانع رأی دادن این دسته از شهروندان بشه. این دولت هم قصد نداره جلوی اونا رو بگیره. قانون تگزاس نژادپرستانه و تبعیضیه. اینها فقط تنها یک تعدادی از موضوع هستند. فعلا این تجمع در همین مرحله سخنرانی هست. راهپیمایی از حدود یک ساعت دیگه، کمتر از یک ساعت دیگه، به سمت کاخ سفید شروع میشه. اما چرا این راهپیمایی اینجا در واشنگتن برگزار میشه؟ این به این خاطر هستش که برنامه ریزان میگن یکی از مخاطبین عمدهشون کنگره آمریکا هست، جایی که قانون در واقع وضع میشه. و همطور که شنیدین، یکی از شرکت کنندگان میگفت قانونها وضع شده و اونا مخالف این هستن که دوباره به عقب برگردن. بنابراین میخوان اولا قانونگذاران صدای اونها رو بشنون و البته خب همینطور پرزیدنت ترامپ و دیگر اعضای کابینه او، اونهایی که بعدا در این زمینه ها تصمیم گیری میکنن، به پرزیدنت ترامپ مشاوره میدن و غیره. این یکی از بزرگترین راهپیمایی ها هستش که اینجا در واشنگتن برگزار میشه. و چرا حالا تمامی این موضوع ها رو در بر میگیره؟ برای اینکه حدود 50 60 سال پیش بود که اولین راهپیمایی بزرگ به واشنگتن به رهبری مارتین لوتر کینگ شروع شد. از اون سال به بعد چندین و چند راهپیمایی بزرگ دیگر هم با
با موضوع‌های مختلف برگزار شده. به این دلیل هست که الان گروه زنان همه اینها رو یکی کرده و تحت عنوان حقوق مدنی اینجا برگزار کرده. پریسا، تشکر می‌کنم همکارم گیتاریان.